زشت میشیم. بچه‌ها خیلی بالا ویو هم دارم. قطعا دارم نمیخواد اینجا لباسامو پهن کنم. صبح که چشامو باز کردم با خیال اینکه بعد از یه شب سخت و طوفانی که توی سیل و قطعی برق گیر کرده بودم قراره یه روز جذاب و آروم رو شروع کنم از خواب بیدار شدم. صبحونه خوردم، آماده شدم که بزنن بیرون برای پیمایش توی کوه، اما پذیرش هتل بهم گفت یه تو کل اتاقا رو امشب رزرو کرد و من نمیتونم بمونم. اول اومدم هرس بخورم که ای بابا چرا این چند روز هیچی درست از آب در نمیاد، اما بعد گفتم کاریش که نمیشه کرد. با چند تا تماس هتل بعدی رو پیدا کردم، رزرو کردم. بعدش که خیالم از اقامت راحت شد تصمیم گرفتم قبل از ترک آردانو چه چرخی توش بزنم. حس و حالش یه جور خوبیه، میدونین مردم خوشحالن، حالا هواش خوبه. مثلا اون شافشات که دیروز رفتم خیلی شلوغ و همه بدو اینا بودن، اینجا نه اصلا اونجوری نیست، حال آروم گوگولی داره. حداقل این خیابونی که من الان توشم اینجا فکر کنم همه دارن اوکی بازی میکنن. من بعد اوکی یاد بگیرم، اینقدر میام ترکیه. بیشتر مردا تو قهوه خونه بازی میکنن، ولی خب میتونم یه جا خودمو بندازم یاد بگیرم و بازی کنم. ببین چقدر حال خوبی داره، خوشم میاد، حس و حالش خوبه. اونجا هم رودخونه است، احتمالاً میخوام ببینم. میدونین حس میکنم این ادامه همون آبیه که دیروز تو مسیر میدیدم. بعد میبینین گله، این فکر کنم به خاطر طوفان دیشبه، چون کلا دیروز آب خیلی تمیز و آبی بود تو مسیر. لیدم یکم هم خودش داغونه، ترسناک به نظر میاد، ولی دوست داشتم. تکون میخوره تکون میخوره، نگاه کن. نمیدونم متوجه میشید یا نه، ولی کاملا داره اینجوری میشه. چیو؟ میدونین یه دلیل این که امروز میخوام پیاده برم چیه؟ اینکه خب من وقتی که مثلا بدون ماشین سفر میکنم کشور خارجی خیلی بیشتر انگار تجربه میکنم تو مردمم، ماجراجویی برام بیشتره. خوبی ماشین اینه که درگیر این که با یه سری جاها رو نمیتونم با ماشین ندارم برم. مثلا کوهایی که من دیروز رفتم خب قاعدتا هیچ دلموشی چیزی نمیرفت، میخواستم من باید احتمالاً تاکسی چیزی هایر میکردم، ولی ترکیبش خوبه. یعنی منی که دوست دارم توی مردم بچرخم، محله گردی کنم، پیمایش برم و اینا، بعد خیلی حواسم تا آخر سفر باشه که همش درگیر این که یه جاهایی رو با ماشین برم نشم و مثلا ببینم که اوکی دیگه اونجوری که دلم میخواد نبوده سفر. اینجا قلعه آردانوچه که قلعه مهمی توی منطقه بوده و توی دوره‌های مختلف دست حکومت‌های متفاوتی بوده. فکر می‌کنم با ماشین میشه رفت بالا، ولی واقعا چیزی نیست که حالا من بخوام تا پاش برم، چون از اونجا قطعا چیزی معلوم نمیشه. عاشق ریخت شهرداریاشونم، اکثرا ساختمان‌های قدیمی و گوگلیه و همه جا پر از چایخونه. یعنی واقعا چایخونه خیلی عنصر مهمیه توی ترکیه. اینم فضای جلوی هتل خوب بود، میتونست بهتر باشه، یک کمی مثلا ملافه و ایناش تمیز بود، ولی کلا میتونست یکم تمیزتر باشه. صبحونه‌اش میتونست بوفه باشه، اونجوری بشقابی نباشه. البته که مثلا من گفتم دو تا تخم میخوام، کسی نگفت نه. روی هم رفته، جاش خوبه، هواش خوبه، قیمتش خوبه، اوکیه بیاین. یاد دیشب افتادم که اینجاها شنا میکردم با ماشین و برق رفت و وای اصلا باورم نمیشه تو چند دقیقه چجوری کن فیکون شد. من یه لحظه ترسیدم، گفتم سیل نیاد ماشین رو ببره. وای خیلی ترسناک بود. بعد یه بعدی دیگه این بود هتل رو نمیدیدم، یه ذرم استرس و اینو داشتم که وای اگه هتل یه جور بدی باشه نخوام بمونم چی. شب رسیدم، الانم که وضع اینجوریه چجوری برم مثلا جای دیگر پیدا کنم. یکم استرس داشتم، ولی خدا رو شکر همه چی خوب میشه. میدونی این احساس میکنم باز از اون مسیرهای آشغالی داره بهم میده. من قرار نیست به اون جایی که میخوام برسم. کلا یکم جاده حال عجیبی داشت، یه ذره خف کنتوره، آدمای عجیب دیدم، نمیدونم. رسیدم اینجا بنبست بود. به این آقایه گفتم که چیکار کنم و اینا، میخوام برم فلان جا. گفت مسیرش اونوریه، چون دیدم یه مسیر دیگه هم داده بود، اون یکی احتمالا. آقای بنده خدا اینجوری بود که این اینجا چی میگه، داره میاد تو خونه من. بچه یه نکته‌ای هم بهتون بگم،
این یه تجربه‌ایه که من خیلی دارم. یکی این که اگه توی یه شرایطی هستین که یکم براتون معذب کننده است، مثلا همین من الان اومدم اینجا تو خونه‌شون، یا مثلا یه شرایطی 4 نفر مثلا نشستن، شما استرس داری، ترسیدی، نگرانی که یه وقت کاری کنن و اینا، حرف بزنین باهاشون، سوال کنین، مثلا بگین فلان جا میخوام برم، اینجوری. هم اون شرایط معذب کننده از بین میره، شروع میکنین حرف زدن. همین که اصلا آدمای فاز مرامطوری هم باهاتون برمیان، کلا شرایط عوض میشه. ولی اینکه مثلا زیر چشی نگاه کنی طرف و با یه استرسی و اینا، انگار این حس حتی به طرفم میده که خب باید یه کاری بکنم. خیلی وقتا شما فکر میکنی که مثلا یه خطری داره تو رو تهدید میکنه، در صورتی که اون آدمی که اونجاست این استرس رو داره که این کیه، مثلا این آدم الان خب اینجوری بود که این کیه داره میاد تو خونه من با ماشین، چی کار داره اینجا، میدونین؟ هم شرایط رو برای اون آدم بهتر میکنه. خلاصه که حرف بزنین با آدم ها. شیبو میبینی؟ این ماشین تفلکی باید این شیبو برگرده بالا. نظرتون در مورد جاده‌ای که باید برم چیه؟ از اینجایی که همینجا هم معلومه این دوستمون ایشونن، دیگه جلوتر نمیرم چون میترسم ماشین بعدی سرش به پیادم راستش نمیخوام برم، نمیدونم اینجا شرایطش چجوریه. ایشون هستن. مشکلم اینجاست، نمیخواد رنو بیاد اسپانسر سفرهای من شه. این ماشیناشو بدم میبرم براش تست میکنم دیگه. من با این جاهای میرم مردم و ماشین آفرود میرن، امکانات بالقوه ماشیناشو براش پیدا میکنم. ببین من کیم، یه دسته پیاده شدم اینجا رو بهتون نشون بدم چون از تو جاده میگرفتم نمیدیدین. اینم کوهاش خیلی قشنگه، بعد پر از حفره است، خیلی مرموزه. یه جا دیگه پیدا کردم فکر کنم معلومه. آره از اون ورش که عمیقه معلوم نیست، ولی این ورم خیلی قشنگه. بهشته. خدایا ببینی اونجا فکر کنم سده اون سمت. اون مجسمه آتاتورک مسیر هم داره میشه تا اون بالا رفت. یه نگاه میخوام به مپ بکنم، احتمال داره که نرم امروز برای پیمایش اون مسیره چون گرمه، بعدم 4 ساعت قرار باشه طول بکشه، ممکنه به تاریکی بخورم برگشت تا من اینجا رو ببینم و هتل بگیرم و برم اونجا. خیلی باحاله. من کلی اومدم تپه رو بالا، بعد تازه به حالت شهر رسیدم، یعنی اصلا زندگی کاملا اینجا در جریانه و خیلی باحاله. اصلا باورم نمیشه این بالا اینجوریه. دوست دارم شاید تو راه برگشت یه جا وایسم، نمیدونم یه چیزی بخورم، یه چرخی بزنم، یه حالیه. بچه‌ها خیلی بالام، خیلی وسطای راه اینجوری بودم که اوکیه برم نرم، حالا ارزش داره یا نه، ولی الان که اومدم بالا خیلی جذابه. بعد ابعاد مجسمه رو ببین. اینجا هم باز سوسیاله، یعنی مال شهرداریه، ولی دلم چیزی نمیخواد، انقدر گرمه، وگرنه میرفتم چای میخوردم. تصوری از این ور ندارم، چیزی هم البته معلوم نیست، احتمالاً از اون جلو بهتر معلومه. اینم از این طرف. ببینید چقدر سبز کوها، بعد این مسیرها چقدر جذابه. اینم بالاخره سد. البته که خب این در واقع اون بخش اصلی آب پشت سدش نیست، اون پایین بودم من اون موقع، ولی چقدر تو کوها رو ساختن. میبینین؟ اینشو دوست ندارم. میبینین؟ خیلی خوشگله. نمیدونم این الان آرت فیلم میشه، باید روی مپ ببینم. خب تمام، کیف داد.
میوهم چسبید خوردم. بریم سمت اون پارکه. بسیش یکم شک دارم چه جور جاییه. مثلا یه پارکیه این وسط، هنوز نمیدونم کجاست و نمیدونم ارزش رفتن داره یا نه، ولی بعدم نمیاد ببینمش. خیلی شهر خوشگل و باحال و با صفایی آرتوین. من خیلی خوشم اومد. هر بخشش یه مدل، یه ویژگی داره. الان مثلا اینجاها، ببخشید، اینجاها مثلا یکم مدرن تر بود، یه سری کافه و کالچر مرکزی و چیزای این تیپی داشت، خیلی خوشگل بود. یه سری جاهاش قدیمی تره. کلا حال و هواش ولی خیلی حال و هواییه که من دوست دارم. رسیدم به این پینی که رو نقشه بود. حالا اینکه دقیقاً کجا باید برم، اون چیزایی که من رو نقشه دیدم کجاست و مثلا یه جایی که ماشین پارک کرده باشه، آدما باشن و اینا، راستش هیچی نمیبینم چون ماشین میومد میرفت. حالا من نمیدونم چه جوریه، مثلا یه جایی هستش که رفتن برم اونجا یا نه. حالا یه ذره میرم بالا، یه ذره میرم پایین. اگه جایی پیدا نکردم خودم حالا یه جایی که دوست دارم میشینم، میخوام غذا بخورم، گشنمه. از دیروز که مسمى بادمجون خوردم یه ذرهش موند، اونو با خودم آورده بودم، میخوام اونو بخورم تا حالا برگردم پایین و بخوام برم غذای درست حسابی بخورم. اینجا هم یه سری رستوران و اینا، شاید برم اینجاها ببینم چیه، رو مپ یه چکش بکنم ببینم چی داره، امتیازش چجوریه. شاید رفتم، حالا باز یه ذره دیگه میخوام جلوترم ببینم. رسیدم به اون جایی که مد نظرم بود. میبینین هتل، رستوران، چیزای مختلف، آلاچق و ایناست. ماشینو حالا اینجوری با خیال راحت میتونم بزنم، یه سری خوراکی و آب و اینا بردارم برم تو جنگل بچرخم. خب من ماشینو گذاشتم با چون اون زیراندازه کوچولو پیدا نکردم، نمیدونم کجای ماشینه. با زیراندازه کیسه خوابم و یه چند تا خوراکی و اینا دارم میرم. میخوام برم یکم جای بکرتر پیدا کنم بشینم. مشخصه که یه سری کاروان اینجاست، یه سری کمپ کردن. خلاصه جای باحالیه. اون طرف هم حتی چادره، مثلا یه وقت بیاین بخواین کمپ کنین خیلی خوبه. حالا این سفر خیلی برای من چالش داره و تازگی داره خیلی چیزاش، ولی خدا رو چه دیدین، شاید من سفر بعدی که با ماشین یه کشوری رفتم کلا برای کمپ و این چیزا رفتم، ولی واقعا الان ظرفیت این که استرس این چیزا رو بکشم نداشتم. انقدر حس و حال آروم و خوبی داره. بعد کلبه درختیه رو میبینین چه خوشگله. این برام از سریا کمپ کردن. این هم مسجدش، اینه مسجد کارتون است. اینجا یه دروازه دیدم که احتمالاً میره به یه بخش دیگه پارک. دلم میخواد برم اونجا رو ببینم چه جوریه، بشینم. نمیدونم شما هم وقتی میرین تو کوه و جنگل و اینا به بافت زمین دقت میکنین؟ الان اینجا یه سری سنگه، یه سری خاکه، یه سری برگای تازه است، یه سری برگای خشکه، میوه کاجه، خیلی باصفاست. بعد بور رو شما متاسفم کی علم اونقدر پیشرفت میکنه که بورم بشه منتقل کرد، بوی زندگی میده. من هی دارم میرم ولی میدونین این مسیره انگار مسیر ماشینه، یعنی رد ماشین. من نمیدونم مثلا میشه نشست، به نظر نمیاد من بتونم وسط این راه بشینم. این اطرافم اصلا جایی نیست که بتونم برم. من یه ذره اومدم داخل تر، اگه جونور نداشته باشه، چون اینجا رد پا یکم خراب کردن اینجا رو. یه جایی میشینم. مثلا اینجاها، البته اینجاها گیاه داره، یه جایی که مثلا اونجا معلومه له شده، میتونم اونجاها بشینم.
واسم بادمجون آوردم با نون، فقط قبل از اینکه جوجوها بفهمن من و ایشون اینجاییم بعد بخورمش. و اینکه ببینین چه جاییه، میخوام بخوابم یه کمی زیر. من یادم افتاد دیده بودم که بارون ممکنه بباره. الان هم بالا سرم داره هی ابر جمع میشه. میخوام زودتر پاشم. یه لحظه استرس گرفتم گیر کنم اینجا. ایشون هم به عنوان یادگاری با هم میاد. یه لحظه فکر کردم مسیر رو پیدا نمی‌کنم. داشتم از اینجا اشتباه گفتم میرفتم، بعد گفتم از اینجا نیومده بودم، اینجا اومده بودم. بریم. خیلی خوشحالم. انگار میدونین شارژ روحی شدم. طبیعت حلال همه مشکلات آدمه. من آدم میدم این تابه پره. اینجوری بودم که ای بابا بچه‌م نشسته دیگه، نمیشه که برم بگم پاشو. بعد یهو رفت. یه نگاه دیگه بکنین. میخوام برم. جای قشنگیه، جای خوش حال و هواییه. میدونین الان یه دوباره چشم به این درخت افتاد. هر طرف نگاه میکنی چیز خوشگل برای دیدن هست. بای بای. میدونی درسته که خیلی شهر باحالیه، ولی واقعا زندگی کردن توش سخته. شما فکر کنین همش هر جا میخوای بری، چه با ماشین چه پیاده، این شیب و هی باید بری بالا هی بیای پایین. یعنی شهر کلا توی این شیبه و واقعا اذیت کننده است. فکر کنم رستورانی که بهم داده تو این بافته و خب خیلی شلوغه. خیلی. من رسیدم به اون رستورانی که میخوام، ولی اصلا مگه میشه اینجا ماشین پارک کنه آدم؟ من نمیدونم. جای خوب باحالی هم بود به نظرم، ولی فکر نمی‌کنم بتونم برم. یعنی گفتم حالا یه ذره میام جلو جا هست، یه ذره میام اصلا هیچی. این اون تیکه که گفتم یکم شیک و پیکه و مثلا کافه و کالچر مرکزی تور و این چیزا داره و بالا میره. خوشگله اینجاش. یعنی واقعا باورم نمیشه جا پارک پیدا کردم. دیگه رسیدم پایین. قشنگ انقدر نبود جا پارک. به نظرم اگه سمت آرتوین اومدین، حتی اگه ماشین داشتین، یه سری جاها رو بگردین. اگه حمل و نقل عمومی داره نگاه تو رو خدا این جاها دیگه پر جا پارک. حالا من پیاده کلی میرم پایین. حتی اگه حمل و نقل عمومی داره، چیز ماشین دارین، با حمل و نقل عمومی اگه میشه جاهایی رو برین، به خاطر اینکه واقعا جهنمه. من 10 دفعه رفتم بالای تیکه های، اومدم پایین، رفتم بالا اومدم پایین. نه فقط به خاطر جا پارکا، اصلا کلا مسیراش خیلی چیزه سخته. اینهاش بمباجی برهان، نمیدونم به مثل این بمب تهران و فلان ما یا نه. اینجا مغازه شونه. بعد فقط هم یه مدل چیز دارن، اکمه که توش تخم، در واقع مثل سوسیس تخم مرغ، بعد روش هم پنیر میزنن. غذای من اومد، کنارش ترشی و خیارشور ایناست. بعد خودش نون اکمه که گریل شده با خیارشور، سوجوک، تخم مرغ و کاشار. این باز شده ببینین، خیلی سنگین و خیلی چرب بود. اگه شما دوست دارین این غذای چرب خیلی بهتون میچسبه، ولی من چون کلا هم از آوجا میگیرم هم خیلی اوکی نیستم، لذت خاصی نمیبرم از غذای چرب. یکم از وسطاش دیگه اذیت بودم. خب من یکم برای فردا و اینکه کجا میخوام برم چیکار کنم دچار بحران شدم، ولی نمیخوام فعلا بهش فکر کنم. برم هتل میشینم پای کارم که تموم شد، یه ویدیو بعد ادیت کنم، یه سری استوری بعد ادیت کنم و بذارم. اینا که تموم شد میشینم دنبال این. دلم میخواد میگم پیمایش رو داشته باشم. یه چند تا جا تو کوهه که اینجوری هم که از شافشات که قشنگتر نیست. من شافشات رو دیدم
بی خود ماشه. الان 3 تا پله از بنزینم کم شد و راستش نگرانم کرده چون خیلی سریع رفت پایین. من اگه قرار باشه فردا دوباره مثلا 900 لیتر 1000 لیتر بنزین بزنم خیلی هزینه ها میره بالا. البته که اینقدرم که اینجا من بالا پایین رفتم. خلاصه ترجیح میدم که مثلا نمیدونم جای الکی پلکی دیگه نرم. حالا که جای الکی رفتم من زمانی که اصلا این چیزی که دیدم خوبشم دیدم دوباره پانشم برم یه جایی همون جوری. خب دوستان من رسیدم ولی میدونستم که این حالت آپارتمان طوریه. گفت شو عزیزم مثلا اسمش آرتوین آپارت هتله ولی فکر نمی کردم رسما آپارتمان باشه. دوستمون یکم حس خوبی ندارم از اینکه آپارتمانه. نمیدونم میدونین یا نه ولی من از ایر بی ام بی میترسم. هاش نگرانم یکی بیاد خفتم کنه. الان به اینم همون حسو دارم. دارش یه آقای پیرمردی دم پنجره. آها evet تشکر داریم. همین آقایی که صداشو شنیدین دم پنجره بود بهم گفت که نه اینجا آپارتمانه و بری کوچه پایین. همین ساختمان کوچه پایینی هتله. یکم خیالم راحت شد. یه ذره چیز اینجا چسبونده خدا رو شکر. بچه‌ها ولی ویو رو می‌بینین؟ دیدش به کجاست و چه جوریه؟ ایول امیدوارم اتاقی که بهم میده رو به این ور باشه. بر نداره بهم یه اتاق به درد نخور رو به اون طرف بده. نگاه کنین اینو. سلام. هلو مرحبالار. من اتاق گرفتم. بعد چیز خوبی که داره اینجا اینه که ماشین لباسشویی همگانی داره. میام الان کلی لباس میشورم. گفت از آسانسور اومدی بیرون برو راست. یکم این که این ته رو دوست ندارم. حالا ببینم توش چجوریه. چه خوبه. وای چقدر خوبه. ویو هم دارم. وای خدا خیلی خوبه. خب سرویسش هم ببینید. اینم سرویس همه چی عالی. شما داشتین از این غروب زیبا لذت می‌بردین. من رفتم لباسامو گذاشتم پایین شستشه. یه سریشو احتمالاً بیارم بالا پهن کنم تا جایی که ببینم جای چون دوست ندارم قاطی لباسای پایین باشه. بعد 1.5 ساعت دیگه تموم میشه. حواسم باید باشه. الان احتمالاً یه دوش میگیرم بعد میشینم پای کار. چه قشنگه. قشنگه. الان داشتم فکر می‌کردم واقعا همون بهتر که اونجا جا نداشت و باز شد من امشب اینجا بمونم. واقعا هر نشدنی یه حکمتی توشه. الان مثل اون شبی که رفتم جلوی کاراگل هتل گرفتم. تازه اینجا اینو بهتون نگفتم تونستم 200 لیتر تخفیف بگیرم چون نقد پرداخت می‌کردم. خلاصه که حال خوبی الان دارم. لباسم این تو بود شسته شد. میخوام برم بالا ولی ماشین لباسشویی شد اونا رو نمیدونم ولی این خیلی ترتمیز بود توش و اینا چندش هم نشد. ولی قطعا دارم نمیخواد اینجا لباسامو پهن کنم. من نشستم پای کار متاسفانه خیلی نمیتونم بخش اتاق نشونتون بدم چون از هر جای چیزی آویزونه. لباسا رو شستم ولی خب دوست نداشتم پایین آویزون کنم. گفتم بهتون بالام جای خاصی نیست. حالا باز 2 تا چوب لباسی تو این کموده بود. 2 تا هم از تو ماشین آوردم بعد بیشتر می آوردم از تو ماشین. برای مجبور شدم یه چیزایی از پشت به یه جاهای چیز کنم. سعی کردم چندشم نشه از پشت این کار رو انجام بدم. مثلا دست رو تمیز کنم اون رو تمیز کنم بعد اینا رو بزنم ولی خلاصه دارن خشک میشن. من کارم تمام شد. دارم تو این تپه لباس میخوام بخوابم ولی اومدم یه دقیقه دم پنجره نگاه کنی. ببینین چقدر منظره خفن جذاب قشنگیه. اصلا یه لحظه شوکه شدم